اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از ولاد نواز هستم. امید منم تمام شما جور صحتمند باشین. کسایی که مرمین گرنه موجود هستیم در میدان سنگرک و روی در روی ما موجود است آقای محمدی که از گذشته یک ماه به نام آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت برگزار شده بود و صبح 28 تاریخ فاینال میچ است. پرسان مونیم که میمان کی است و صبح فاینال میچ از کی است کی بازی مونه. آقای محمدی سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیرین؟ شکر الحمدلله. خدا شکر آقای نواز. خب سنگرک تورنمنت که به نام آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت برگزار شده بود صبح فاینال است. خب فاینال میچ کی بازی مونه، بازیگرایش کی است؟ آقای دلنواز یک جهان تشکر که اسمو تایم دیدید. آقای دلنواز دمنی از 20 تیم حصہ داشت. 20 تیم بود که در هر تیم 4 نفر مطلب 80 پلیر بود و یکی است بازی شد تقریبا اینال یک ماه شد. من یک ماه که است باز کوارتر فاینال شد، از کوارتر سیمی فاینال شد، اینال صبح که است ان شاء الله این فاینال است و فاینال که است رسیده دو تیم، یک تیم زوارشاه صاحب رسیده و یک تیم ذاکر حسین صاحب رسیده. این دو تیم که است صبح بازی نه و اردوش یک بهترین تیم است برای فاینال کوالیفای کرده. خب بازیگرایش نمایش اگر گفته بتونین برای ما. از زوارشاه که است خوچیا، دوم نفر شکست کربلای نادره، سوم شکست سید آصف است و چهارم شکست جمعه عسکری است. بس تیم ذاکر حسین کی است خوچیا و دوم آدم شکست باب رضا است، سوم شکست یوسف، چهارم شکست امینی. بسیار خوب بسیار خوب. ان شاء الله صبح یک بهترین بازی میشه و تماشایا بسیار از انجوی مونه. ایره که است اسپانسرم که بود حاجی خان صاحب، یک ماه چلیده. خدا حاجی خان که است مزید کامیابی ترقی بده ان شاء الله که خوشحالی بده مردم جور نه بالخوشی. در نظر از ما یک کس از امام جعفر صادق سوال کرد که در روز قیامت از تمام کده که ابو ثواب و حسنات داره و چی است؟ گفته دل یک انسان شاد کدو، دل یک انسان خوش کدو خود چه بسیار خود چه کلام عبادت است. بسیار خوبی. صبح فاینال بازی میشه 2 بجه شروع میشه. خب مهمان خصوصی میکسته جناب آقای خالق هزاره صاحب است. ساعت 2 بجه شروع منی چون که بازی میشه یا دو تیم بازی مونه. بعد از اون کسته تقسیم انعامات میشه. لازمی مهمان خصوصی از مو آقای عبدالخالق هزاره است و قادر نایل صاحب هم مخواسته دیگه اونا لازمی خطاب مونه. بس تایم ملگه دیگه از خاطر ما صبح ساعت فیکس 2 بجه ان شاء الله پروگرام شروع. خب برای بیننده چیز گفتنی دارین؟ کسایی که ما بین زاچاون و مریابات زندگی مونن اگر شوق داشته باشن لایف تو خنن یا باین از این تو خنن خوب مارم میشه دیگه. یک چیز حقیقت، یک چیزی که آدم لایف ما یا مطلب ما خودش توق منه پیش روی یک چیز توق منه، یک چیزی که خود فیسبوک تو نه کافی فرق منه. اگر توانش داشته باشه آدم ده بهتره واقعا انجبای پیش بسیار از نزدیک بسیار خوب انجوی منه آدم. باز اگر نباشد امکانات نباشه سهولت نباشد خوب میتونه لایف هم توق کنه بسیار. با کامنت خورا هم بیده برای ازی سنگرک یک قومی کل از ماست. همین رقم که هاکی یک قومی کل پاکستان است، ایم یک قومی کل از ماست. لحاظا میتونه بلیزو که است اونا کامنت هم بیده. جور باشین. تشکر دوستان. انشالله صبح بخیر 2 بجه آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت که شروع شده بود. از گذشته یک ماه چلید در اینجی روی پارک حسینیان فیملی پارک. صبح فاینال شسته. فاینال تیم که دو بازی مونه ذاکر حسین به مقابل زوارشاه است. جلا امید مونم که شما هم که مینگرنین مورا کسایی که ما بین شهر کویتا زندگی مونن پارسپیت کنین با این اینجی میچ را از نزدیک تو خنین. تا فردا خداحافظ، وقتتون خوش.